Hello everyone, welcome to English with Silence. امروز یک درس فان و در عین حال پرکاربردی رو در پیش رو داریم. برای مثال ممکنه که در سینما یا پارک یا هر جای دیگه اصطلاحاتی به گوشتون برسه که در ابتدا شاید براتون جالب باشه و دوست داشته باشید معنای اون رو بدونید و در محاورات روزانه‌تون ازش استفاده کنید. همونطور که فهمیدید تو این ویدیو قراره که 10 تا از پرکاربردترین اصطلاحات زبان انگلیسی رو یه نیم نگاهی بهش بندازیم. و دونستن این نکته حائز اهمیته که این اصطلاحات در واقع هم در بریتیش انگلیش و هم در امریکن انگلیش استفاده میشه. ولی این اصطلاحات فکر میکنم که در امریکن انگلیش بیشتر استفاده میشه. مثلا ممکنه که در فیلم های آمریکایی بیشتر این اصطلاحات رو بشنوید. ولی در کل اصلا اهمیتی نداره. این اصطلاحات انقدر شیرین و جذاب هستن که میتونید در هر نقطه جهان و در هر لهجه ازشون استفاده کنید. The first phrase is a blessing in disguise. A blessing in disguise. This phrase means something that happens in your life that it may seem bad and unpleasant at first, but it has good results for you. For example, you lost your job. You lost your job, but perhaps it's a blessing in disguise. You will find a better job. این اصطلاح در واقع به این معنا هست که چیزی برای شما اتفاق میفته. در اول زیاد خوشایند نیست، ولی شاید یک سعادت یا یک برکت یا در واقع صلاح شما باشه. مثلا شما ممکنه شغل خودتون رو از دست بدید، اما ممکنه که این یک برکتی برای شما باشه. مثلا شما شغل بهتری پیدا کنید. واژه دیسگایز در واقع به معنای پنهان کردن یا پنهان داشتن به کار میره. مثلا این اصطلاح میتونه به این معنا باشه که یک سعادت یا یک برکتی که لباس مبدل یافته، یعنی یه جورایی پنهانه، میدونید. Last time I promise you I'll never come back. I don't want to say this to you, but that might be a blessing in disguise. So maybe you ought to take that blessing. اصطلاح دوم dime a dozen. Dime a dozen. When something is a dime a dozen, it means that it's very common and popular, so of very little value. در واقع وقتی این اصطلاح رو برای وصف یک چیزی به کار میبریم، در واقع میخوایم بگیم که اون چیز خیلی متداول و عامه. متداول و عام و همچنین از ارزش کمی هم برخورداره. مثلا در اصطلاح فارسی دیدید میگیم که 2000 نمیارزه، این چیز 2000 نمیارزه. دقیقا همین معنا رو میتونیم با استفاده از این اصطلاح در زبان انگلیسی منتقل کنیم. برای مثال all low cost drugs are a dime a dozen, so it's hard to find a good one. تمام داروهای کم قیمت در واقع بی ارزش و همشون شبیه به همن، پس سخته که یه دونه خوبشون رو پیدا کنیم. You all know why you're here? Good drivers are a dime a dozen. Man, every corner's got a chingadera tuner racing for pinks. اصطلاح سوم to beat around the bush. To beat around the bush. This phrase means to avoid talking about what is important. این اصطلاح در واقع به این معنا هست که یک موضوع مهمی رو شما باید به طرف مقابلتون بگید، اما یه جورایی تفره میرید و به اون مطلب اصلا اشاره نمی کنید. واژه بوش در واقع به معنای بوته به کار میره. این اصطلاح شاید بتونه به این معنا باشه که شما دارید دور بوته رو میزنید، با خود بوته کاری ندارید. یعنی شما به اصل مطلب کاری ندارید، هی تفره میرید و به موضوعات جزئی اشاره میکنید. What else do you remember from back then? Don't beat around the bush, Doc. Don't beat around the bush. Don't beat around the bush. Don't beat around the bush, Doc. اصطلاح بعدی better late than never. This phrase means doing something late is better than never doing it at all. این اصطلاح به این معنا هست که دیر انجام دادن چیزی بهتر از هرگز انجام ندادنش هست. مثلا تو اصطلاح فارسی داریم که دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسیدن. شاید شباهتی بین این دو تا اصطلاح باشه. So you're on Facebook, huh?
Well, I've been trying to figure it out. I joined about 10 minutes ago. Well, better late than never. اصطلاح پنجم هست call it a day. Call it a day. It means that stop doing something because you've done enough or you're tired or so like that. For example, we're so tired to do this. Well, let's call it a day and go home. این اصطلاح تو فارسی بسیار پرکاربرده و شاید هر روز ما ازش استفاده میکنیم. به این معنا که حالا یه روز حسابش کن یا یه روز که 1000 شب نمیشه یا یه همچین معنایی رو میرسونه. میدونید؟ The counter's on. That's a lot of money right there, bro. Why don't we just call it a day? Really? The sixth phrase is cutting corners. Cutting corners. It means to do something in the easiest and least expensive way. انجام دادن چیزی به ساده ترین و کم هزینه ترین روش ممکن. حالا میتونه برای ذخیره پول باشه یا هر چیز دیگه. مثلا The mechanic must have cut corners when he serviced my car. It's broken down again. به این معنی که مکانیک باید یه گوشه از کار رو زده باشه. میدونی یه همچین معنی داره. یه گوشه از کار رو زده باشه به خاطر اینکه ماشینم دوباره خراب شده یا تو جاده گیر کرده. They were cutting corners and they said that I was one of the expendable ones, and I was. اصطلاح هفتم to get out of hand. To get out of hand. It means to get out of control. این اصطلاح به این معنی هست که چیزی از کنترل شما خارج شده. مثلا He was drunk and his behavior was getting out of hand. اون مست شده بود یا مست کرده بود و رفتارش از کنترل خارج شده بود. None of that civil disobedience in my town. Thank you very much. Oh, thank goodness you're here, Sheriff. Things were getting out of hand. Oh, come right in, Sheriff. اصطلاح بعدی اصطلاحی هست که معمولاً تو اصطلاحات جمعی یا توی یک جمع خاص شاید استفاده بشه یا به گوشتون بخوره. To get your act together. To get your act together. It means to concentrate and focus on your work and do things properly. این اصطلاح در واقع به این معنا هست که تمام تمرکزتون و تمام حواستون رو تنها روی یک کار بذارید و شاید تو فارسی بهش بگیم که عزمتو جذب کن برای این کار. میدونید عزم جذب کردن شاید معنا داشته باشه. Sweetie, what do you want me to do? I want you to get your act together and get clean so I can leave, okay? I am sick of taking care of you. I can't do this shit forever. I want... اصطلاح نهم. It's not rocket science. It's not rocket science. It means that it's not too complicated. تو فارسی دیدید که ما در بعضی از شرایط میگیم که مثلا آپولو که هوا نمی‌کنی. به معنی اینکه این کار زیاد سخت نیست یا میدونید دقیقاً همین معنا رو منتقل میکنه. And they're not ready to fly. I spent 15 years as a Bassa test pilot. It's not rocket science. That's exactly what it is. They're rocket boots. Gary, turn off your brain and hang on. اصطلاح آخر. No pain, no gain. If you don't suffer, you don't get anything. اگر رنجی نکشید چیزی به دست نمیارید. دقیقاً معناش همینه. There's a common phrase. No pain, no gain. And it is, of course, attributed to the sculpting of our bodies. But the same principle can be applied to the sculpting of our character and the deepening of our spiritual life. خب خیلی سپاسگزارم که تا اینجای ویدیو رو با من همراه بودید و در واقع باعث افتخار منه. اگر دوست داشتید میتونید این کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو هم برای دریافت نوتیفیکیشن